مسئله 265. این مسئله میگه که یک نمونه مخصوص مربوط به تست کشش داریم که این نمونه دارای قطر 25 20 میلیمتر هست و تحت نیروی 30 کیلونیوتن قرار گرفته. اگر ضریب پواسون 35 صدم باشه و مدول الاسیسته 70 گیگاپاسکال، اول بیاید میزان تغییر طول گیج این سیستم رو، یعنی این تغییر طول این 150 میلیمتری رو به دستش بیارید. خب اول میریم سراغ تغییر طول این میله. رابطه تغییر طولمون خیلی ساده، میتونیم بنویسیم دلتا برابر با پی ال به آی و جایگذاری بکنیم. نیرو توی این قطعه رو داریم 30 کیلونیوتن، پس 30 ضرب در 10 به توان 3. طولش رو داریم 150 میلیمتر، میذارم 15 صدم تقسیم بر مساحت، چون قطرش 20 میلیمتره میذارم 20 ضرب در پی ضرب در 20 به توان 2. یه 4 هم میذارم اینجا، پی دی 2/4 در اصل، 4ش میره توی صورت، ضرب در 10 به توان منهای 6 هم قرار میدم، ضرب در مدول الاسیسته که صورت سوال داده 70 گیگا پاسکال. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم، مقدارش میشه دلتا میشه 204 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر، یا به اصطلاح ممیز 204,000 میلیمتر. این مقدار تغییر طول میله. خب قسمت ب میگه که تغییر قطر میله رو حساب کنید. خب برای محاسبه تغییر قطر میتونیم اول بیایم کرنش جانبی رو حساب کنیم. با توجه به اینکه ضریب پواسون به ما داده شده، کرنش جانبی رو حساب کنیم. خب کرنش جانبی اگر ضریب پواسون رو تعریفش رو در نظر بگیری، ضریب پواسون تعریفش میشه منهای کرنش محوری به کرنش جانبی. خب میتونیم از اینجا کرنش جانبی که در راستای طول، در راستای ضخامت میله یا قطر میله اتفاق میفته رو به دستش بیاریم. کرنش جانبی میشه منهای نو اپسیلون وای و ما الان اپسیلون وای رو لازمه که پیدا بکنیم که بتونیم اینجا جایگذاریش بکنیم. پس میذارم منهای با 35 صدم، حالا ضرب در اپسیلون وای. برای اپسیلون وای مقدار کرنش در راستای طول هست. بریم مقدار کرنش در راستای طول رو پیدا بکنیم. اپسیلون وای چی میشه؟ میشه نسبت دلتا به طول میله، دلتای وای به طول میله. خب دلتای وای رو اینجا پیدا کردیم، یعنی میشه ممیز 204,000 میلیمتر تقسیم بر طول میله که 150 میلیمتر هست. این مقدار رو اگر حساب بکنیم، مقدار اپسیلون وای میشه 1/36 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر. منهای 3 کنش واحد نداره، ببخشید، منهای 3. خب حالا بیام اینو اینجا جایگذاری میکنیم. پس ضرب در 1/36 ضرب در 10 به توان منهای 3. اینجوری میتونیم مقدار کرنش جانبی رو به دست بیاریم. این مقدار میشه منهای 476 ضرب در 10 به توان منهای 6 منهای 6. این میشه مقدار کرنش جانبی. خب حالا برای محاسبه اینکه قطر چقدر تغییر میکنه، کرنش جانبی برابر با نسبت دلتای جانبی به در اصل قطر میله یا به طولی که یا ضخامتی که در این راستا در راستای قطر داریم. خب میتونیم از این رابطه بیایم و دلتای x رو حساب کنیم. دلتای x همون تغییر قطر هست در اصل، پس میشه نسبت اپسیلون x ضرب در d. اپسیلون x رو داریم منهای 476 ضرب در 10 به توان منهای 6. ضرب در قطر میله رو داریم 20 میلیمتر، پس ضرب در 20 10 به توان منهای 3. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشود منهای 9/52 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر، یا میتونیم بر حسب میلیمتر بنویسیمش منهای ممیز 2 تا 0 90 952 میلیمتر. یعنی قطر میله به این اندازه کوچیک میشه، چون از طرف دیگه داریم میله رو میکشیمش، از طرف قطر مقدارش کوچیک میشه و مقدارش رو به دست آوردیم.